به نام خالق یکتا به کانال کارگاه رسانه‌ای خوش آمدید. پرونده امروز فستیوال دروغ کریسمس در 2 روایت. توجه شما رو به موضوع کریسمس و رسانه‌های آمریکایی جلب می‌کنم. 5 4 3 2 1 Light her up! Merry Christmas from the bottom of my heart. حالا بیاین به رسانه‌های روسی هم یه نگاهی بندازیم. وقتی اسم کریسمس میاد همه ما یاد تولد کودکی میافتیم که با تولدش شادی و مهربانی رو به همه مردم دنیا هدیه کرد و همه مردم با هر عقیده‌ای اون رو بهانه‌ای میکنن تا مهربانی و شادی رو به همدیگه هدیه بدن. اما آیا رسانه ها فقط به دنبال همین پیام هستن؟ گزارشی تازه از کارگاه رسانه‌ای. در پوشش این مراسم بعضی از رسانه‌های آمریکایی از سبک کریسمس هالیوودی استفاده میکنن و اینطوری بازار بزرگی برای خودشون و اسپانسرای این مراسم مثل اپل، کوکاکولا، تویوتا و غیره فراهم میکنن. به عنوان مثال شبکه MBC و پلتفرم پیکاک امسال با پوشش مراسم شکرگزاری تونستن 34 میلیون بیننده رو پای تلویزیون بشونن و در این مسیر بابا نوئل های قولاسا، شخصیت های کارتونی دیزنی هم به اونها کمک کردن. رسانه‌های آمریکایی در این زمان تلاش می‌کنند تا خرید بدون دغدغه در کریسمس رو معادل خرید شادی برای تمام سال نشون بدن. معاون ارشد بازاریابی جهانی آمازون در این باره گفت داستان‌هایی که ما تعریف می‌کنیم به ما یادآوری می‌کنه که گاهی اوقات شادی ناشی از انجام کاری خاص برای عزیزانمان میتونه در این زمان از سال همه رو سرحال کنه. در مقابل رسانه‌های روسی که خودشون رو آلترناتیو معنوی غرب معرفی میکنن با نمایش کلیساهای آرام، شمع، آوازهای سنتی از یک طرف و از طرف دیگه هجوم خریداران غربی در حراج فروشگاه‌ها این تفکر رو به نمایش بذارن که غرب کریسمس رو به یک فروشگاه تبدیل کرده و ما معنوی هستیم. باید گفت که واقعیت رسانه‌ای یه موضوع دیگه‌ای رو نشون میده. اگه فضای رسانه‌های دیجیتال و مستقل روسی رو بررسی کنیم، می‌بینیم که مردم این کشور مثل همه جای دنیا ساده و زمینی هستند. سوالی که وجود داره اینه که چرا بازار کریسمس میدون سرخ پر از کالاهای فانتزی چینیه و تخفیفات فروشگاه‌های دیجیتال و کالاهای لوکس در زمان کریسمس در روسیه از کجا میاد؟ روایت‌های دو طرف در ساختن کریسمس دروغین نه تنها در بخش مادی و معنوی جریان داره بلکه در موارد سیاسی و فرهنگی نیز خودنمایی میکنه. هر دو طرف از درخت کریسمس گرفته تا هدایای عید در حال ساختن روایتی منحصر به فرد هستند. رسانه‌های آمریکایی درخت کریسمس کرملین رو نشانه تمرکز سیاست و ایدئولوژی میدونن، ولی خود رسانه‌های روس زمان بر این عقیدن که این درخت نماد هویت و سنت و فرهنگه. در عوض درخت کریسمس کاخ سفید از نظر رسانه‌های آمریکایی نماد قدرت و وحدت ملیه، اما رسانه‌های روسی میگن که درخت کریسمس کاخ سفید نشان دهنده تبلیغات پرهزینه و پنهان کردن شکاف‌های اجتماعی در این کشور هستش. ماجرا در مورد خرید هدایای کریسمس هم به همین شکله. رسانه‌های روسی میگن که مردمان این کشور هدایای معنادار رو به هدیه‌های گرون قیمت ترجیح میدن، در حالی که غربی‌ها ترجیح میدن که هدایای لوکس و گران قیمت بگیرن و در کوهی از این هدایا غرق بشن. رسانه‌های آمریکایی میگن که خرید این هدیه‌ها بیشتر موجب تقویت اقتصاد کشورشون میشه، در حالی که رسانه‌های روسی مردمشون رو خردمند میدونن و به اونها گواهی اخلاق میدن.
بررسی‌هامون به پایان رسید و اون چه که بیشتر از همه تو این روایت ها گفته نمیشه حقایقه. هر دو رسانه تلاش میکنن که واقعیت ها رو پنهان کنن، از واقعیت فقرای بیخانمان در آمریکا گرفته و از جوانان روسی که به کلیسا میرن اما از آمازون خرید میکنن. هیچ کدوم از مهاجرانی که به سبک خود کریسمس رو جشن میگیرن صحبتی نمیکنن. در میان این نبرد رسانی هر دو طرف به دنبال نمایش تضادها هستن تا هویت برتر خودشون رو نشون بدن. هیچ کدوم بی‌غرض نیستن و هر کدوم هم برای روایت خودشون هزینه دریافت کردن. خب پرونده بایگانی شد. در رسانه‌های آمریکایی تعریف کریسمس در قالب 3 کلمه خرید هدایای خانوادگی، سفر و دکوراسیون پنهان شده و در رسانه‌های روسی 3 کلمه مذهب، خانواده و سنت این جایگاه رو به خودش اختصاص داده. در حقیقت بخشی از روایت حقیقی کریسمس در این داستان‌ها وجود داره، اما همه حقیقت نیست. از من میپرسید همه حقیقت کجاست؟ اگه از من بپرسین میگم کریسمس فانوس کوچیکه که در تاریکی زمستان انسانها نور و گرما میبخشه و برای لحظه‌ای هم که شده امید رو در به اشتراک گذاشتن شادی‌ها پیدا میکنه. نظر شما چیه؟ تو کامنت ها به من بگید.